ساختن نشانه در ایران به شیوه مدرن و معاصر بیشتر توسط مرتضی ممیز رایج شد و من هم از او بسیار آموختم، هم به دلیل اینکه شاگردیشو کردم و همین که از نزدیک باهاش کار کردم و تمام نشانه هایی رو که طراحی میکرد واقعا تعقیب میکردم که ببینم او برای یک موضوع، یک شرکت خاص یا یک خدمات خاص چگونه تبدیل میکنه به یک نشانه موجز معاصر. نشانه هایی که تا قبل از ممیز موجوده اگر مرور بکنیم که تو بعضی پایان نامه های دانشجویان هست، شیوه های خاصی داره که از همون شیوه های تصویرگری ما به دنبال نگارگری ها با قلم های ریز و اینها پیدا شده، ولی ممیز به دلیل نگاهی که به مدرنیته اروپا یا گرافیک معاصر جهان داشت در نشانه تحول بسیار زیادی ایجاد کرد. لکه های بزرگ رنگ و یک یافتن نظامی مبتنی بر هندسه که به تجرید و یا ابستراکسیون طراحی نشانه خیلی کمک میکرد. روزهایی که دانشجویان سالبالایی توی آتلیه کار میکردن، برای من این طراحی نشانه‌ای که سفارش داده میشد خیلی جذاب بود که شامل نشانه‌های دولتی میشد، برای اینکه سازمان‌های ارگان‌های دولتی خب دانشگاه رو به عنوان جای رسمی میشناختن که این سفارش رو بدن و اگر موفق میشد دانشجویی که نشانش بیاد هم نمره بگیره و هم برنده بشه، جزو نشانه‌های قابل مصرف اتفاق میافتاد. نشانه سازمان چای ایران از همون زمان از نشانه‌های آشناست که خود مرتضی ممیز کار کرده بود و برنده شده بود، یکی از قدیمی تراست. البته قبل از اون آقای جوادی پور بسیار نشانه کار کرده بود، مثلا نشانه شرکت نفت اون اولینش رو ایشون کار کرده بود که مبتنی بر نقوش هخامنشی بود که البته عین این رفتار رو هم مثلا در بگم خاطرتون میاد آرم دانشگاه تهرانه که از نقوش ساسانی برگرفته شده که مرتضی ممیز یک بار اون رو فقط بازسازی میکنه. من هم در حقیقت تبعیت از همون شیوه و رفتاری کردم که آموخته بودم در دانشگاه و سردمدارش هم مرتضی ممیز بود، بر مبنای یک شطرنج زیردست هندسه که برای طراح هم کار سخت میکنه و هم آسان. آسان از این منظر که ما ناگزیریم و باید انجام بدیم که در تدریس نشانه هم که سالها در دانشگاه داشتم این رو به دانشجو بسیار آموختم که بتونه فواصل رو رعایت کنه. برای روحیه ما ایرانی ها همیشه هم فکر کردم که این بسیار خوب جواب میده، همچنان که موسیقی دستگاهی و ردیف سنتی ایران، اصلا یا باغکاری ایرانی، معماری ایرانی مبتنی یا قالی ایرانی مبتنی بر ردیف هایی هستند همشون. این خلق و خوی نظمی که هنرمند ایرانی در همه هنرها در همه اعصار انجام داده، در نشانه به ما خیلی کمک میکنه که خودمون رو نظم بدیم، مطابق یک شطرنجی بریم. در حقیقت همون چیزی که در خوشنویسی هم رایجه، سواد و بیاض رو بفهمیم، پیداش بکنیم، هم وزنش بکنیم، هم آهنگش بکنیم. این زیردست شطرنجی خیلی کمک میکنه. اما بخش سختش اونجاست که در تمام هنرها هم باز موجوده. خب یک نوازنده معمولی
یکی از سازهای ایرانی میتواند ردیف بنوازه و ما اصلا لذت نبریم. افزودن اون حال یا اندیشگی معاصر در معماری هم همینطوره. در این شطرنجی که به ما داره یک دیکته نظاممندی رو میده، اونجاست که اون وقت خورده کار رو سخت میکنه که این چالش یا چالش یا کلنجار که همش از لغت کلنجار فارسی برخواسته، برای طراح لذت بخشی. نشانه ها که کتابش رو هم 2 نوبت چاپ کردم. اولینش همون حوالی سالهای 50 بود، در حقیقت همون موقعی که وارد کانون پرورش فکری هم شده بودم و برای ناشرها کار میکردم. شاید شاخصترینشون کتاب گستر باشه که مؤسسه‌ای بود که آقای جعفری، مؤسسه امیرکبیر درست کرده بوده برای توزیع کتاب. توی اون دوران خاطره انگیزترین این نشانه ها برای خود من هم نشانه تئاتر شهره که فکری که خودشون کرده بودن این بود که از توی آجرکاری ها و یا کاشی هایی که در نما کار شده سراغش بریم، که من تعدادی اتود زدم ولی گفتم بذار من خودم یک فکرایی دارم روی اون 2 نیمرخ معروف خنده و گریه ماسکای تئاتری و سراغ این رفتم. واریاسیون های متفاوتی یافتیم تا اینکه با اصلاحاتی به این انجامید و تجربه خوبی بود. تمرین دیگری که باز توی این نشانه ها و سفارش ها برای من خیلی جذاب بود که واریاسیون های متفاوت پیدا کردم که بعد خیلی گاهی اوقات هم دوباره بهش موفق می شدم بپردازم، یافتن کار با نقشه ایران بود که چطور می شود ابسترکتش کرد و ازش نشانه های متفاوتی گرفت. نشانه معروف دیگری که سال 63 سفارش داده شد، فکر میکنم 64 اتفاق افتاد، جشنواره فیلم فجر که دارای نشان سیمرغ بشه که بعد در حقیقت تندیسش از توش در اومد که پروسه جذاب بسیار خوبی بود و جزو یکی از نشانه های ملی ما موفق شده که باشه. بخش دیگری که اینجا جدا کردم نشانه هایی است که با حروف کار میشه. اینجا نشانه هایی است که با حروف، از اولینش حروف لاتین کار شده که اولینش برای فدراسیون جهانی سوپر 8 در سینمای آزاد مال سال 52 که کار شده که دوباره در پی یافتن همون لکه های سیاه و سفید درون همدیگر بودم. بعد نشانه هایی هستن که با خود نوشته کار می شوند، نشانه های نوشتاری که سینمای آزاد از اولیناش بود و بعد قاصدک برای یکی از فیلم های کانون پرورش بود که توی پوسترش استفاده کردم. از زنده ها و اونایی که داره کار میکنه نشان مجله فیلم و بنیاد سینمایی فارابیست که از ف و ب تشکیل شده و پیچش هایی که نشان ایرانی بودنش رو حفظ کرده باشه. یک دوره دیگر تجربه داشتم روی خط بنایی که نشانه ها رو ببینیم با خط بنایی که
خط بسیار مستحکم و بسیار سخت و پیچیده رفتار هنرمند ایرانی در بناهاست تجربه کردم که بعضیشون الان داره کار میکنه و جواب داده و مثل این دانشگاه بیرجند یا دانشگاه لرستان که همچنان هستن. بعد نشانه هایی است که برای نشانه نوشته هایی که برای سینما کار شده، برای فیلم ها، که یا فیلم هایی بوده که پوسترها و یا تیتراژاشو خودم ساختم و یا دوستان سفارش داده بودند که پوستری طراحی بکنند و نوشتهش رو من براشون نوشته بودم. این الهه و این انجمن حمایت از حقوق کودک مال دورانی است که تمرین در حقیقت غیر مبتنی بر هندسه رو خواستم انجام بدم که آزاد اصلا کار کنم. ببینم مثل نمیدونم مثلا الان با موسیقی میشود قیاس کرد یا نه، با بداهه هم نمیشه چون بالاخره اونم یک بیس داره. با نقاشی میشه قیاس کرد که اینها رو با قلم آزاد در حقیقت تعداد زیادی کاغذ و قلم‌های متفاوت و مرکب با رنگ‌ها یا غلظت‌های متفاوت در اختیار میگیرم و طراحی آزاد انجام میدم و از درونش یکی رو پیدا میکنم که شروع میکنم به بازسازی اون. این دو از اون جنس بودن و نشانه های بعد از سال 82 اینجا موجود نیست که بخوایم راجبش صحبت بکنیم.